همایگان سرزمین لطف و پاکی، دیار مردمان خوب و خاکی، همیشه زنده و آباد باشی، شبیه ساکنانت شاد باشی. روان باشد مداوم چشمه هایت، بهاری و خنک باشد هوایت. الهی باغهایت سبز و پربار، پر از آواز بلبل نغمه سار. تماشایی نمای کوهسارت، به هر فصلی زمستان و بهارت. تمام مردمانت باصفایند، زنانت ساده و بی ادعایند. تمام میوه هایت خوب و شیرین، انار و گردو و انگور زرین. گلاب دشت گل خوش عطر و ناب است، گلاب قمصری نزدش سراب است. بسی انجیر در بام بلند است، تفرجگاه هر زیبا پسند است. یقینا شهر آبی مزرع آب، گلی هستند در گلزار داراب. گمانم آب ناب تنگ میکان، نباشد مثل آن در کل استان. نمای پلکانیت چه زیباست، بهشتی هم اگر باشد همین جاست. خلاصه می کنم ای مهد شیران، تویی اکنون نگین سبز ایران. حسن رجبی هر جا که باشد، خودش آنجا دلش پیش تو باشد.